وقتی ما داریم سفر میکنیم به جاهایی میخوریم که نه اینترنت داریم، نه جی پی اس اونجا درست کار میکنه، نه آدرس ها دقیقه. اینجا چیکار میکنیم؟ از مردمی که راه گذرن، مغازه یا هر کس دیگه میایم آدرس میپرسیم و حالا که آدرس رو پرسیدیم یه نگرانی برام به وجود میاد که نکنه من آدرس رو فراموش کنم، نکنه اینطوری بشه، نکنه اونطوری بشه و کلی ترس و نگرانی میاد سراغمون. همین استرس هم باعث میشه که ما یادمون بره. ممکنه خیلی هم طولانی بشه. پس میایم چیکار میکنیم؟ یه تکنیک خفن و جادویی میزنیم. حالا میخوای اون تکنیک بدونی چیه؟ با من همراه باش. اینجا به یکی از ساده ترین تکنیک های حافظه میرسیم و اون هم تصویر سازیه. حالا چه تصویر سازی؟ من میخوام آدرس بپرسم، چه نیازی به تصویر سازی دارم؟ میام رمزگذاری میکنم. حالا چه رمزگذاری؟ این که من زیاد اسم خیابونا رو بدونم برام مهم نیست. میام مسیریابی رو مشخص میکنم. دیدی وقتی میخوای مسیریابی کنی میگه اینجا رو مستقیم برو، 100 متر دیگه بپیش دست راست، بعدش بپیش دست چپ و همینطوری ادامه دار. اینقدر طولانی میشه قاطی میکنی. طرف میگه خب شما اینجا رو میبینی، از اینجا مستقیم میری، بعدش میپیشی دست راست، بعدش چپ یه میدونه، دوباره مستقیم میری چپ راست، همینطوری اصلا قاطی میکنه. میگی بابا من همین اولش یادم رفت، چه برسه به آخرش؟ من فقط میدونم آخرش باید این مقصد باشه. اینجا میام چه کار میکنم؟ رمزگذاری میکنم روی 3 تا چیز. این 3 تا چیز چیه؟ میتونه مسیر مستقیم باشه، میتونه چپ باشه، میتونه راست باشه، میتونه میدون باشه. حالا مسیر مستقیم کار نداریم، چرا؟ چون داریم مسیر رو میریم دیگه. اینجا چی کار میکنیم؟ میایم روی این 3 تا چیزی که گفتم رمز میذاریم و همون لحظه که فرد داره برامون داستان میگه ما اینا رو تصویراشو تو ذهنمون نگه میداریم. تصویره چیه؟ وقتی که میگه شما به میدون میرسید، میدون رو چی در نظر میگیرن؟ میدون یه چیزیه که ثابته اصولا و حالا با بقیه چیزا فرق داره. من میدون رو توی ذهن خودم یک درخت در نظر میگیرم. حالا درخته شد میدون من. میگه برو سمت راست. راست رو چی تو ذهنم در نظر میگیرم؟ راست رو من میگم من دوست دارم راست موش باشه. میگی چه ربطی داره؟ من اصلا به این که اون شی یا اون اتفاق چی اصلا کاری ندارم. من فقط میخوام یک تصویر ثابت توی ذهنم ازش داشته باشم. میگم خب باشه، پس میدون شد یک درخت و سمت راست شد موش. حالا اگه دوست داشته باشم میتونم سمت چپ و هر چیزی که باشه. بعضیا میگن من میخوام گربه باشه، بعضیا میگن من دوست دارم گل باشه. من چیزی که دوست داشتم برگی بود. اوکی، پس من اومدم درخت، موش و برگو در نظر گرفتم. میام توی ذهنم داستان میسازم. میگه خب شما مستقیم میرید میرسید به یک میدون. میگم خب باشه، اولین تصویرم شد میدون. بعدش به میدون که رسیدی برو دست راست. باشه، خب یه درخت شد یه موش. همینطوری که رفتی اولین چهارراهی که رسیدی به پیش دست چپ. خب باشه، گربه دیگه. همینطوری برو یه میدون رو رد کن، میدون بعدی به پیش دست چپ. به همین راحتی تصویر من کامل شد درخت، موش، برگ، دوباره یه دونه میدون که دوباره درخت، بعدش هم چیه؟ دست چپه که من دوباره میام یه برگ میذارم. حالا تصویر ذهنیم اینطوری که من دارم میرم یه درخت میبینم، بعدش میپیشم سمت اون موشه که سمت راست منه، بعدش همینطوری که رفتم یه عالمه برگ میبینم. حالا ببین اینا رو تو میتونی به 2 تا حالت داشته باشی. یا تصویرهای ساده باشه توی ذهنت، اوکی، یا داری یه داستان میبینی توی ذهنت همون لحظه که الان درخت رو دارم میبینم، تو همین تصویری که درخت رو دیدم یه موش بزرگ عجیب غریب بود که یک عالمه برگ داره میرزه روی سرش. بعد باد میاد برگا رو میبره سمت درخت بعدی، بعدش اونجا یک موش بزرگه یا یک تپه بزرگ از برگه. قرارم نیست داستان تخیلی یا چیزی باشه، یه داستان آماده تو ذهنمون که هر لحظه میتونیم جاهاشو عوض بکنیم. اینطوری دیگه
آدرس ها رو یادمون نمیره. میدونم اولش برات سخته، خب میگه من همون چپ و راست میدون اینا رو درست کنم راحته دیگه، ولی یه مقداری که طولانی میشه این داستان تو قاطی میکنی. میگه بهم گفت برم چپ برم راست، یا اونجا اینقدر استرس داری حتی ممکنه درست نتونی به حافظت بسپاری، ولی چون اینا از قبل آماده است میگه خب باشه من سری جای گذاری میکنم، هیچ زمانم یادم نمیره. چرا؟ چون اومدم ازش یه داستان مهیج ساختم توی ذهنم. راست و چپ که ما نمیتونیم یه داستان مهیج ازش بسازیم که توی ذهنمون گم نشه. وقتی میام یه داستان عجیب غریب و جالب میسازیم، از اتفاقات روتین و چیزایی مثل چپ و راست و میدون جدا میشه. اینا چیز روتین و عادی. وقتی غیر عادی میشه یادت میمونه. وگرنه ما میتونستیم از همون اول بگیم خب چپ و بیشتر تمرین کن تو ذهنت، راست و بیشتر تمرین کن. اینطوری که نمیشه. ما میخوایم به ذهنمون یاد بدیم چطوری فکر کنه. اگه بلد بودیم چطور فکر کنیم نیازی نداشتیم که بیایم راه و روش یاد بگیریم که دیگه اسم آدمو یادمون نره، شماره پلاکشون یادمون نره. توی ادامه بهتون یاد میدم حتی چطوری درس بخونید. اصلا ببینید اگر از اول ابتدایی اینا رو به ما یاد میدادن دیگه نیازی به این کلاس‌های جدا جدا نداشتیم که بیایم از صفر یاد بگیریم چطوری فکر کنیم، چطوری چیزا رو به حافظمون بسپاریم، قلاب چیه، برچسب چیه، تصویر ذهنی چیه. اینا رو یاد نگرفتیم، پس مجبوریم اینها رو به ذهنمون یاد بدیم. اولش هم سخته، ولی ادامه مسیر میبینی چقدر زندگیم راحت‌تر شد، چقدر بهتر شد. رفیق عزیزم ممنونم که تا این لحظه همراه من بودی و مرسی که با لایک و کامنت و سابسکرایب از همون حمایت میکنی. یا علی.